مسئله 2.13. توی این مسئله میگه که یک نیروی داریم مقدارش 800 پوند هست که داره به عضو آبی در نقطه C وارد میشه. بیایید و معادله های نیروی F رو روی محور مختصات XY و NT. XY محور مختصات عمود هست و NT محور مختصاتی که به عضو عموده محاسبه کنید. خب برای اینکه این مؤلفه های این نیروی 800 پوندی رو روی این محور مختصات پیدا بکنیم، اول بیایید زوایا رو پیدا بکنیم. من زوایا رو خط بکشم که بتونیم پیدا بکنیم زاویه ها رو. این زوایایی که اینجا میتونیم ببینیمشون. خب ما یک زاویه 40 درجه اینجا داریم. این زاویه 40 درجه هست. یه زاویه 60 درجه این پایین، پس این زاویه اینجا میشه 30 درجه، چون 30 و 60 و 90 بایستی جمعش بشه 180. خب این محور مختصات XY ما هست که داخلش یه 30 درجه داریم، یه 40 درجه میشه 70 درجه، پس این زاویه اینجا میشود 20 درجه و این هم محور مختصات NT ما هست که داخلش اگر دقت بکنید یه دونه 40 داریم، یه دونه 20 میشه 60، پس این زاویه اینجا میشود 30 درجه. خب حالا توی محور مختصات XY اگر در نظر بگیریم، XY میشه این محور مختصات مشکی رنگی که الان داریم میکشیمش. حالا جهتاش رو فعلا کاری نداریم. خب پس مؤلفه افقی این نیروی 800 پوندی، مؤلفه افقیش میشه F کوسینوس 20 درجه. پس F کوسینوس 20 درجه F رو هم داریم 800 تا مقدارش رو بذاریم میشه 800 کوسینوس 20 درجه در جهت منفی X هم هست منهای XI و مؤلفه عمودیش هم میشه در جهت مثبت Y دیگه رو به بالا هست. مؤلفه عمودیش رو به بالا خواهد بود. پس به اضافه با 800 سینوس 20 درجه J، این مال محور مختصات XY که میتونیم سادش بکنیم، مقادیرش رو حساب بکنیم. 800 ضرب در کوسینوس 20 درجه میشه منهای 751.2 آی به اضافه 800 ضرب در سینوس 20 درجه میشه به اضافه 273.6 جی. توی محور مختصات NT اگر بخوایم بررسی بکنیم، تو محور مختصات NT محور مختصات آبی رنگ هست که اینجا با رنگش کردم. خب پس زاویه با محور مختصات NT میشه 50 درجه، میشه 800 کوسینوس 50. یه علامت منفی هم میخواد چون در جهت منفی هست روی محور M. آی و تی هم معکوسه چون مؤلفه رو به بالا قرار میگه، تی هم معکوس، پس منهای با 800 سینوس 50 جی. این رو هم اگر ساده بکنیم میشه 800 کوسینوس 50 میشه 514.2 آی منهای با 800 ضرب در سینوس 50 میشه منهای 612.8 جی. الان این نیرو دقت بکنید بچه ها، این نیرو زاویهش با محور XY، این محور زاویهش مشخصه که 20 درجه است و با محور NT مشخصه که زاویهش 50 درجه میشه، یه 30 تا یه 20 تا. این هم نیرو اگر تجزیه بشه روی محور XY و روی محور NT.